اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. الهاکم التکاثر. افزون طلبی شما را به خود مشغول و از یاد الله غافل ساخته است. حتی زرتم المقابر. تا پایان کارتان به گورستان رسید. کلا سوف تعلمون. هرگز چنین نیست که شما میپندارید، به زودی خواهید دانست. ثم کلا سوف تعلمون. باز همچنین نیست، به زودی خواهید دانست. کلا لو تعلمون علم الیقین. چنین نیست که شما گمان میکنید، اگر شما به علم یقین حقیقت قیامت را میدانستید، از افزون طلبی و تفاخر به مال و فرزند دست برمی داشتید. لترون الجحیم. سوگند که دوزخ را خواهید دید. ثم لترونها عین الیقین. سپس سوگند که آن را با چشم یقین خواهید دید. ثم لتسألن یومئذ عن النعیم. آنگاه حتما در آن روز از همه نعمتها بازخواست خواهید شد.